اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بحثی از مو درباره تاریخ آل یهود بود و گفته شد که یهودیا از قلب خو از دل خو اسلام اینها قبول نکردن و اسلامی از اینها منافقانه بود و همون رسول خدا که گفته بود حتی اگر 10 نفر یهودی هم باشه اینها اسلام نمیره و واقعا هم امیتر بود. مو امروز که میخوایی کم مختصر گفتگو کنی درباره نفوذ آل یهود در حکومت های اسلامی بود، یعنی در خلافت بعد از امام علی علیه السلام، بعد از که بنی امیه و بنی عباس مایه، اینها بسیار نفوذ داشتن و تاثیرگذار بودن و خلفا که میمدن اونا اعلی کاری در حقیقت آل یهود بودن و مو ایرا اعتقاد دارید از لحاظ تاریخی که حادثه عاشورا که رونما شد و برای اهل بیت که ظلم شد و اینها را از خلافت که حقشی بود دور کرد، امی آل یهود بود که بعدا آهسته آهسته در خدمت شما ما مگم و ما ایرم گفتم در خدمت شما که قبل از رحلت رسول خدا یا شهادت رسول خدا و بعد از حادثه امی وفات رسول خدا و شهادت چی باقاعده اینها برنامه ریزی کرده و پروگرامینگ کرده وارد حکومت شد و متوجه بودن که بعد از رسول خدا خلافت باید د دست اهل بیت نه د دست امام علی علیه السلام نه باقاعده اینها پروگرامینگ کرده. می امام ابراهیم بگم که متاسفانه مسلمان ها و میتر مذهبی ها چی مذهبی هایی که دمنی سیاست وارد میشه دمنی پاکستان بگر بغیر کدام برنامه ریزی بغیر کدام پروگرامینگ اینها وارد میدان میشه و بسیار زیاد دین را و مذهب را اینها نقصان میده. لذا عزیزان من بعد از شهادت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم خلافت از امام علی علیه السلام و خاندان اهل بیت و بنی هاشم رفت در دیگه لبه پسی پرده امی یهودیا بود و حتی قدر اینها تأثیر گذار بود در منی سوسایتی و جامعه امت اسلامی در مدینه و در دیگه جاها و امو نفوذ اینا در حکومت قدر زیاد بود که یکی از بندگان خدا ابن نعرت معری است یا نصرت معری است مگه ای درباره امزو تاثیرگذاری یهودیا ایر مگه که یهودیا یزمو یعنی در زمان ازمو که یهودیا هسته اینها در آرزوی از خود رسیدن و حکومت را اینا گرفتن. الان که حکومت را نگرفتن، حکومت در دست خلفا بود، حکومت در دست بنی امیه بود، حکومت در دست بنی عباس بود. لذا این در از بس که ترس خورده مگه که قدرت و طاقت و نفوذ آل یهود را دمنی حکومت اسلامی که وقتی تو مگه مو باید تعمیم والی یهودی شینی، مو باید یهودیت را باید قبول کنی. چرا؟ چون که روزگار اس نه هسته، چرا؟ چون که اینها د طاقت هسته. ایتر ضعف آدما هم د منی تاریخ اسلام بوده از یک لبه، از دیگه لبه همو حالت یا مو گراوند ریالیتی او زمان را که یهودیا چطور برنامه ریزی داشتن د منی حکومت های اسلامی و حاکمان را چطور اینا د قبضیخ گرفتند او را نشون میده. ای شاهدی ازمو البته شاهدها بسیار زیاد است، شواهد زیاد است، تاریخی مطالب زیاد است، اگر ما اونها را بیان کنم ویدیو کست لمبا میشه. لذا جبهه نفاق یهودی در منی حکومت نفوذ کرد، منی حکومت اماد حکومت اسلامی پس پرده اینها بسیار تاثیرگذار بودند و مشکلات را برای اهل بیت علیهم السلام ایجاد کرد. به ظاهر مومینگنی که او چیزی که اهل بیت میخواست اونها دستایش کوتاه کرد زومت اسلامی و منی نجیب البلاغه بورین توخ کنن که چقدر امام علی علیه السلام از امزی امت اسلامی از امزی اهل کوفه و غیره شکایت مونه و گیله مونه و در جای رسند مولا علی را که معرف درد دل را بنی چاه که استمکت و حضرت زهرا را اینا چیکار کرد، امام حسین اینا چیکار کرد، اینا پسی پرده تمام امی آل یهود بود. ما باید آگاه باشی دشمن امروز از مو هم امی کار در انجام میده. امی خودی آل یهود که حکومت های اسلامی را و امو سربراهان مملکت اسلامی را اینها اعلی کار خود جور کردن، اینها مهره اینا هسته و امی اهدافی از اینها را در پیش مبره، لیکن مسلمانان در خواب غفلت است که خلافی از حکومت های خوبال نمشنه. خدا مور بصیرت بیده و عقل بیده و شعور بیده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.